سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. با ماشین از تهران به سمت چالوس داشتم حرکت میکردم و فکرم درگیر بود. این اواخر بیکار شده بودم. فکرم واقعا ناراحت بود. مدتی بود که خرجم و مادرم میداد. پدرم چند سالی بود که فوت شده بود و من و مادرم با هم زندگی میکردیم. تا چند وقت پیش من نونآور خانواده بودم. خانواده که چه عرض کنم، فقط خودم بودم و مادرم. اما چند وقتی بود که بیکار شده بودم. واقعا کلافه شده بودم. همش به دنبال کار میگشتم. اما کاری که مناسب باشه و حقوق خوبی داشته باشه پیدا نمیشد. دریا رو خیلی دوست داشتم. هر وقت مشکلی داشتم و قصه تو دلم بود، ماشینم رو مینداختم تو جاده و میرفتم سمت شمال. وقتی که لب دریا میرسیدم، وقتی که نسیم دریا به صورتم میخورد، همه چیزو فراموش میکردم. آروم میشدم. یه حس خاصی بهم دست میداد. اون روزم خیلی کلافه بودم و به سمت شمال میرفتم که شاید برم و آروم بشم. اما متاسفانه تو راهی اتفاق بعدی برام افتاد. خیلی ناراحت کننده بود. همینطور که تو فکر بودم حواسم پرت شد و به سمت مخالف جاده رفتم. یه ماشینم از جلو می اومد. هر دو دست باچه شده بودیم و نمیتونستیم چیکار کنیم. من ماشین رو هر طوری بود تو لاین مخالف کنترل کردم. ولی اون ماشین نتونست خودشو کنترل کنه و از جاده منحرف شد و افتاد پایین. من از ماشینم اومدم پایین. ولی یه لحظه پیش خودم فکر کردم که شاید اونا جون خودشونو از دست داده باشن و برام مشکل ساز بشه. انگاری کسی به هم میگفت جون خودتو بردار و برو. نذار بیشتر از این برات مشکل ساز بشه. منم سوار ماشینم شدم و رفتم. هنوز چند متری نرفته بودم که از کار خودم پشیمون شدم. تصمیم گرفتم که دوباره برگردم که شاید بتونم کمکشون کنم و جونشون رو نجات بدم. یه جورایی وجدان درد گرفته بودم. به هر صورتی بود برگشتم و اومدم همون جایی که تصادف کرده بودیم. ماشین رو پارک کردم و سریع رفتم پایین. ماشین وسط راه به جایی درختی گیر کرده بود و وایساده بود. سریع رفتم پایین و به هر بدبختی بود در ماشین رو باز کردم. یه آقا و دوتا خانم داخل ماشین بودن. هر سه نفر حال بدی داشتن و بیهوش بودن. اول رفتم سراغ اون آقا. سرش شکسته بود و خون زیادی ازش می اومد. هیچ تکونی نمیخورد. سراسیمه فقط میرفتم بالای سر هر کدوم که ببینم کسی به هوش هست یا نه. ولی هر سه نفر کاملا بیهوش بودن. یه آن حواسم رفت سمت موتور ماشین که داشت ازش دود زیادی بلند میشد. ترسیدم که نکنه ماشین آتیش بگیره. دیگه معطل نکردم و با هر بدبختی بود هر سه نفر رو از ماشین کشیدم بیرون. بعدم کشون چند متری از ماشین دورشون کردم. رفتم سراغ ماشینا. کاپوت ماشین رو زدم کنار و کابلش رو کشیدم که دیگه ماشین نتونه آتیش بگیره. بعدم اومدم سر جاده که شاید کسی رو برای کمک پیدا کنم. اما متاسفانه همه ماشینا می اومدن و بی اعتنا رد می شدن. هیچ کس به من اعتنایی نمی کرد. انگاری همه می ترسیدن که وایسن شاید براشون مشکل ساز بشه. وقتی که دیدم هیچ کس وا نمیسته ترجیح دادم که به اورژانس زنگ بزنم. یا به اورژانس یا به آتش نشانی. چون می ترسیدم به پلیس زنگ بزنم. بعدم چون خیلی خسته شده بودم رفتم و کنار جاده نشستم. همینطور که چند دقیقه نشسته بودم با صدای مهیبی از جا پریدم. ماشین منفجر شده بود. خیلی ترسیدم. یه آن به سرم زد که تو وظیفتو انجام دادی. هر سه نفرشون رو از ماشین در آوردی و دور کردی. به آمبولانس و آتش نشانی هم که زنگ زدی.
پس دیگه دنبال درد سر نگرد و جون خودتو بردار و از اینجا برو. یادم اومد که من با گوشی خودم زنگ زدم. مطمئناً اونا نشونمو میگیرن و پیدام میکنن. به همین خاطر دوباره وایسادم تا آمبولانس و آتش نشانی رسید. از ترسم به پلیس زنگ نزده بودم، ولی یه اکیپ پلیس هم همراهشون بود. اومدن و شروع کردن به سوال پرسیدن ازم. آمبولانس رفت و هر ستاشون رو سوار کرد و رفت. آتش نشانیم ماشین رو خاموش کرد و رفت. منم همچنان وایساده بودم و جواب سوالای پلیسا رو میدادم. ازم پرسید شما بهشون زدید؟ با شما تصادف کردن؟ من که دیدم ماشینم سالم و ما به هم نخوردیم ترجیح دادم واقعیت رو نگم. به خاطر همین گفتم نه جناب سروان، من بهشون نزدم. ماشینم کنار جاده است و هیچ برخوردی با کسی نداشته. میتونین برین خودتون نگاه کنید. من داشتم از این جاده رد می شدم که دیدم یه ماشین از جاده منحرف شد و پرت شد پایین. وایسادم و چند لحظه ایم که وایسادم تا کسی بیاد و کمکم کنه دیدم هیچ کس نیومد. منم دود ماشین رو که دیدم ترجیح دادم خودم به تنهایی کمکشون کنم. پلیس با شنیدن حرفام و نگاهی که به ماشین کرد ازم تشکر کرد، ولی گفتن که باید باهاشون برم بیمارستان، چون بیمارستان و حراست حتما سوالاتی دارن که باید ازم بپرسن. منم باید جواب سوالاتشون رو میدادم. خیلی ترسیده بودم. سریع قبول کردم و با هم به بیمارستان رفتیم. وقتی که رسیدم حراست و بیمارستان شروع کردن به سوال پیچ کردنم. منم همون چیزایی رو که تو جاده برای اونا گفته بودم و براشون گفتم. اونا مدارکم رو ازم گرفتن و گفتن فعلا باید مدارکت پیش ما باشه. گفتم جناب آخه مگر من کاری کردم؟ جناب سروان جواب خوبی آخه بدیه. بی خود نیست که مردم میترسن که اینجور مواقع وایسن و به بقیه کمک کنن. اشتباه کردم که خوبی کردم و اینا رو از تو ماشین بیرون آوردم که وقتی ماشین آتیش گرفت اینا داخل ماشین نباشن. پلیس گفت ما ازتون تشکر کردیم و قدردانتون هستیم، ولی خب این روال کارمونه. قانونه و ما مأموریم و معذور. ما فقط چند تا سوال دیگه میپرسیم و ماشینت هم اینجاست و هیچ مشکلی قرار نیست براش پیش بیاد. خیالت راحت باشه. ولی من با شنیدن این حرفاشون بیشتر ناراحت شدم. پیش خودم فکر کردم که شاید اینا متوجه کارم شدن، ولی خب بازم خودم رو دلداری میدادم که ماشینم که سالم بود و هیچ مشکلی نداشت، پس هیچ اتفاقی نمیفته و همینجا وای میستم. چند ساعتی که گذشت فهمیدم که یکی از اون خانوما 2 انگشتش شکسته و به خاطر ضربه‌ای که به سرش خورده بیهوش شده. اون یکی هم فقط کتفش شکسته بود و بیهوش شده بود. چند ساعتی که دکتر درمانشون کرد اون 2 خانم تقریبا به هوش اومدن و دکتر گفت تا 2-3 ساعت دیگه میتونن حرف بزنن. من و پلیس همینطور چند ساعتی منتظر بودیم که دکتر اجازه داد تا پلیس باهاشون حرف بزنه. پلیس ازشون پرسیده بود که چی شد که چنین اتفاقی براتون افتاد. اونا هم همه ماجرا رو برای پلیس تعریف کردن. گفته بودن که ما داشتیم راه خودمون رو میرفتیم که یه ماشین از لاین مخالف اومد به سمتمون و ما رو از جاده منحرف کرد. بعدم افتادیم پایین دره. دیگه هیچی هم نفهمیدیم. پلیس با شنیدن حرفاشون گفت فعلا تو باید بمونی تا اون آقای که راننده بوده به هوش بیاد تا جریان رو برامون تعریف کنه و جریان مشخص بشه. ولی خب دکترها میگفتن که اون مرد حال و روز خوبی نداره و فعلا بیهوشه. شاید به هوش بیاد و شاید هم اصلا به هوش نیاد، چون ضربه خیلی شدیدی به سرش خورده و
فقط باید براش دعا کنید. من با شنیدن حرفای دکتر واقعا ناراحت بودم. چون هم پای خودم گیر بود، هم اگر اون مرد به هوش نمی اومد گرفتار می شدم. همین که مقصرم بودم و یه جورایی با سهلنگاریم جون یه انسانو گرفته بودم. همینطور که تو فکر بودم و مستحصل شده بودم، یک مرتبه یادم اومد که به مادرم زنگ بزنم و جریانو براش بگم که نگرانم نباشه. یه جورایی هم برام دعا کنه که این مرد به هوش بیاد و مشکلش حل بشه. سریع رفتم و شماره مادرم رو گرفتم و همه چیزو براش تعریف کردم. مادرم هم گفت پسرم، صلاح دینه که واقعیت رو بگی و خیال خودت رو راحت کنی که عذاب وجدان نکشی. مطمئن باش که اگر واقعیت رو بگی خدا پشت و پناهته و کمکت میکنه. چون تو که از عمد این کارو نکردی. حتما برو بگو. منم برات دعا میکنم. بهش گفتم مادر، معلومه چی داری میگی؟ اولا که حالش اصلا خوب نیست و شاید بمیره. از اون طرفم اگر زندم بمونه ازم شکایت میکنه که هم باید خرج دعوا و درمونشو بدم، هم هزینه ماشینشو. مادرم گفت پسرم، تو واقعیت رو بگو. خودم همه جوره‌ای پشتتم. خونمونو میفروشیم و کل ضرر و زیانش رو میدیم. فقط خودتم دعا کن که اون مرد زنده بمونه و نمیره. منم که حرفامو با مادرم زده بودم به خودم امیدوار شدم. گوشی رو قطع کردم و 1 ساعتی با خودم فکر کردم. بعد از اون تصمیم خودم رو گرفتم. رفتم و اون مأموری که نگهبانم بود رو صدا زدم. بهش گفتم جناب سروان، ببخشید، باید یه واقعیتی رو بهتون بگم. اونم همینطور نگام میکرد. هیچ حرفی نمیزد. گفتم راستش اون اتفاق تقصیر من بود و من باعث واژگونی ماشینشون شدم. ولی خب از ترسم به شما دروغ گفتم. به خدا منم مقصر نبودم. چون حالم خوب نبود و تو فکر بودم، حواسم پرت شد و کنترل ماشین از دستم در رفت و رفتم تو لاین مخالف. این آقام که دست باچه شده بود، به خاطر اینکه به ماشینای دیگه نزنه کنترل ماشینشو از دست داد. بعدم از جاده پرت شد و افتاد پایین که بعدم من رفتم پایین و کمکشون کردم. همه این ماجرا رو که براش تعریف کردم بیشتر شاکی شد. گفت تو باید زودتر واقعیت رو میگفتی. بعدم یه دستبند به دستام زد و منو برد بازداشتگاه. بعدم گفتن فعلا باید تا کامل شدن ماجرا فعلا اینجا بمونی. من میدونستم که با گفتن واقعیت خودم رو بیچاره کردم. ولی خب یه دلگرمی داشتم که مادرم اینطوری راضی تره و همه جوره‌ای هوامو داره. من 2-3 روزی داخل بازداشتگاه و 2 هفته داخل زندان بودم که یه روز یه مأمور اومد و صدام کرد و گفت شما آزادی. خیلی خوشحال شدم. فهمیدم که شکر خدا اون مرد به هوش اومده و رضایت داده که اینا دارن منو آزاد میکنن. اون روز که آزاد شدم مستقیم رفتم بیمارستان تا از ماجرا با خبر بشم که چه اتفاقی افتاده. وقتی که رسیدم و خودم رو معرفی کردم، پرستارا منو بردن به اتاق اون مرد. هر 2 تا زنم که باهاش بودن اونجا بودن. هر 3 تایی تو اون اتاق بستری بودن. اون 2 تا خانم منو میشناختن و با دیدن من به اون آقا معرفیم کردن. اون آقا رو بهم کرد و گفت بیا جلو پسرم. رفتم جلو. سلام کردم. خیلی شرمنده بودم. از شرمندگی اصلا نمیتونستم نگاه تو چشاش کنم. از نوک سر تا پاش خورد شده بود. همه بام پیچی شده بود. گردنشم شکسته بود و با گردنبند طبی بسته بودن. دستشو دراز کرد و دستمو گرفت. گفت اسمت چیه؟ گفتم کوچیک شما مجید. گفتم حاجی به خدا شرمندم.
اون روز نفهمیدم چی شد. نتونستم ماشین رو کنترل کنم که اون اتفاق تلخ افتاد. حاجی، حالا مطمئن باشید که همه ضرر و زیانتون رو میدم که بیشتر از این شرمندتون نشم. همینطور که داشتم ازش دلجویی میکردم اومد وسط حرفم و گفت پسرم، خدا رو شکر که هر سمون سالمیم و اتفاق بدتری نیفتاده. چند سال پیش یه پسر داشتم، هم سن و سال تو بود. پسرم مثل تو با یه ماشین تصادف کرد و هر کاری کردیم رضایت ندادن. بعد از چند وقتی هم پسرم رو قصاص کردن. البته چون پسرم مشروب خورده بود اون تصادف عمدی شناخته شد. اونا پسرم رو به خاطر عمدی بودن تصادف قصاص کردن. ولی خب تصادف ما که عمدی در کار نبوده و اتفاقی بوده. الان همین که جوانمردی کردی و نترسیدی که ما رو تو همون حال رها کنی، ما رو نجات دادی و نذاشتی ما تو اون آتش بسوزیم، خودش قابل تقدیره. پسرم، میتونست این اتفاق خیلی بدتر از این باشه. اتفاق بدتری بیفته که هر ستامون از دنیا بریم. الان خدا رو شکر هر سه ما سالمیم. همون موقع یاد مادرم افتادم که دعاش در حقم گیرا شده بود. درگیر آدم خوبی افتاده بودم. خسارت که ازم نگرفت. تازه وقتی که جریان حال بد اون روزم رو براش گفتم، گفت من یه کارخونه دارم که کارگرای زیادی دارم. بعدم بهم گفت از فردا به آدرسی که بهت میدم برو و مشغول به کار شو. خیلی خوشحال شده بودم که اون روز اون اتفاق تلخ برام سرنوشت ساز شده بود. از اون روز رفتم تا به حال 3 سال میگذره که تو کارخونه حاجی کار میکنم. اون 2 خانومی هم که اون روز تو ماشین با حاجی بودن، یکیشون خانومش بود و یکیشون دخترش. 6 ماه اول که کار میکردم حاجی از کارم راضی بود و من شدم راننده‌شون. یه روز که رفتم دنبال حاجی تا ببرمش کارخونه، دخترش اومد دم در و گفت یکم وایسا تا پدرم بیاد. من تا اون روز اصلا به دختر حاجی نگاه هم نکرده بودم. اون روز با دیدنش یه حس عجیبی به هم دست داد. با خودم گفتم خوش به حال کسی که این دختر زنش بشه. خدایا چی میشد که اون کس من بودم؟ ولی خب بازم به خودم جواب دادم که آخه چه فکریه که میکنی؟ این حرف رو با خودم تکرار میکردم. تو کجا؟ حاجی و خونوادش کجا؟ تو همین فکر بودم که حاجی در ماشین رو باز کرد و نشست داخل ماشین. سلام کردم و به سمت کارخونه به راه افتادم. از اون روز همش تو فکر اون دختر بودم و نمیدونستم که باید چی کار کنم. تا اینکه تصمیم گرفتم جریانو به مادرم بگم. وقتی که به مادرم گفتم، مادرم شماره حاجی رو ازم گرفت و گفت پسرم، تو کار خیر هیچ استخاره نیست. حالا بذار من زنگ میزنم، شاید به همون جواب دادن. چند ساعتی گذشت. مادرم به همسر حاجی زنگ زد و با مادرش قرار گذاشت که فردا شب ما به خونهشون بریم برای خواستگاری. فردا شب شد و ما رفتیم خواستگاری. همه ماجرا خیلی خوب و سریع جلو رفت، چون ما ماها بود که همدیگر رو میشناختیم و از همه چیز هم با خبر بودیم. هیچ جای معطلی نبود. تا به خودم اومدم من شده بودم دوماد حاجی و حاجی هم شده بود پدر زنم. من و سمانه واقعا خیلی همدیگر رو دوست داریم و تو زندگیمون خوشحالیم. الانم که سرگذشتم و براتون تعریف میکنم 5 سالی از ازدواجمون میگذره و ما صاحب 2 دختر شدیم. من مطمئنم که همه این ماجراها و سرنوشت زندگیم از دعای خیر مادرم بوده. دوستان عزیز، این بود داستان و سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما
لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم.